سلام و درود مجدد خدمت دوستان عزیز با بخش دوم آموزش ها، یعنی تعیین تایم فریم معامله و پیدا کردن نقطه ورود. در خدمت شما هستیم که آموزش بر روی چارت هم در این قسمت هست و به صورت عملی این آموزش ها رو دنبال خواهیم کرد. خب با مفهوم کندل بغل شروع میکنیم که ببینیم چی هست کلا کندل بغل و چه جوری قراره به ما سیگنال بای یا سل بده. کندل بغل اولین کندلی که بعد از تموم شدن یک کندل 4 ساعته یا باکس 4 ساعته شکل میگیره که به صورت پیشفرض همون 30 دقیقه هست که شکست قیمت از بالا یا پایین اون میتونه به ما سیگنال خرید یا فروش بده و تا اتمام باکس 4 ساعته‌ای که درونش هست، همون کندل 4 ساعته‌ای که تازه شروع شده، اعتبار داره. و این هم شماتیک کندل بغل در تایم فریم 30 دقیقه که میبینیم در اینجا کندل بغل مشخص است و بر روی خط اتمام باکس 4 ساعته قرار داره. اما مهمترین عنصر یا عامل در سیگنال گیری از کندل بغل این هست که باید توجه کنیم به اینکه قیمتمون بالای کلوز روزانه هست یا پایین کلوز روزانه، که خیلی مهم است. و اگر بالای کلوز روزانه باشه قاعدتاً باید فرضیه بای داشته باشیم و اگر زیر کلوز روزانه باشه فرضیه سل خواهیم داشت. مرحله سیگنال گیری بستگی به چند تا تاییدیه دیگه هم داره که الان فقط سعی میکنیم به صورت چشمی کندل بغل ها رو پیدا کنیم و فرضیه هایی که به ما دادن رو بررسی کنیم. به طور مثال در اینجا کندل بغل ما رو به پایین قطع کرد و سیگنال سل داد و زیر کلوز روزانه هم بود. بریم بر روی چارت ببینیم که به چه شکلی هست. خب دوستان، در نمودار یورو دلار در تایم فریم 30 دقیقه هستیم. ببینیم چه اتفاقی بر ما میفته و میخوایم چه ستاپی رو بگیریم. خب در اینجا زیر کلوز هستیم ولی قیمت مهمه، قیمت باید بره بالای کلوز. ببینیم که بله رفت بالای کلوز و اگر به ما سیگنال سل میداد سل میگرفتیم چون زیر کلوز بود، ولی با توجه به این شرایط فعلا منتظر میمونیم که بره بالای کلوز روزانه و اینجا به ما سیگنال بای میده. پس بنابراین دو تا تاییدیه داریم، یکی بالای کلوز و یکی کراس کندل بغل به سمت بالا. پس اینجا ما بایمون رو میزنیم و با احتساب استاپ لاس و تیپی مون که استاپ لاسمون میشه حدوداً 12 پیپ و تا اینجا که خیلی خوبه به نظر من. ریسک به ریواردی که دارم به صورت چشمی میتونم در بیارم و تیپی که میخوام بذارم تاهای روزانمون هست که میشه حدوداً 34 پیپ. پس میام بازار رو ران میکنم ببینم که چه اتفاقی میفته. خب همونطور که دیدیم در اینجا با دیدن یک نمای کلی از چارتمون بهتر میتونیم ترید کنیم و اینکه ستاپ کندل بغلمون رو درست بشناسیم و شرایط ورود به ترید رو بهتر بهش پایبند باشیم. اما یک مثال دیگه از چارت بزنیم، همین در یورو دلار و چندین روز بعد از این چارت و در اینجا زیر کلوز روزانه هستیم و ستاپ کندل بغل رو داریم که در صبحگاه اتفاق افتاده. خب ما از این کندل بغل انتظار سل داریم و میخوایم ببینیم که تا کجا میتونیم استاپ بذاریم و تا کجا تیپی بذاریم. تیپی ما که میشه نزدیکی لو روزانه ولی فاصله خیلی کمی داره، پس بنابراین اون رو رد میکنیم و یه
عدد 40-50 پی پی، یعنی بیشتر از 30 پیپ باشه حتما، به خاطر اینکه حداقل 1/2 باشه اون ریسک به ریواردمون و بیارزه ترید در اونجا. پس حدوداً 40 پیپ تا 50 پیپ میتونیم بذاریم و بستگی به اون شکل چارتتون داره و ببینیم که تا کجا مجازین این رو بگیرید. اما بریم ران کنیم بازار رو، ببینیم که این سیگنال SLمون چقدر معتبر میشه. خب در اینجا دیدیم که به ما سیگنال SL داد ولی خیلی دیر بود و میذاریم دوباره ران بشه و با حرکتی آهسته تر ما این سیگنال رو بگیریم. بدین صورت حتما لازم نیست از دم کندل بغل بزنید، 1-2 پیپ بره پایین تر یا بالاتر اشکالی نداره. امیدوارم که با نحوه درست ورود آشنا شده باشید، چه در پوزیشن سل و چه در پوزیشن بای. حتما به کلوز روزانه توجه کنید و موقعیت قیمت به اون رو زیر نظر داشته باشید. خود کندل بغل شاید زیاد مهم نباشه که در کجاست، قیمتی که همین الان بالای کلوزه یا پایین کلوزه میتونه سرنوشت ترید شما رو مشخص کنه. اما عامل مهمی که اکثرا توسط دوستان تریدر نادیده گرفته میشه اینه که شما باید در زمان مناسب در نقطه مناسب قرار داشته باشید که بتونید یک پوزیشن خیلی درستی و تمیزی داشته باشید. قطعا نقطه ورود بهتر از استاپ لاس خوردن شما تا حد زیادی جلوگیری میکنه و باعث میشه که ترید های منظم تری داشته باشید. و در آخر ممنون از شما برای تماشای این ویدیو آموزشی و توجه شما رو به قسمت های بعد جلب میکنم.